अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। मैं मौजूद हूँ इस वक्त नजफ़ अशरफ में जनाब मौला कायनात बाबुल इल्म अबा शब्बर अली इब्न अबी तालिब अमीर अल-मोमिनीन जनाब अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की बारगाह में बैठे हैं। अली जान पैगंबर बुवद जानान पैगंबर हो। और इस वक्त मेरे साथ ईरान से मोहम्मद रज़ा हैं। ये फ़ारसी में फ़ज़ाइल पेश करेंगे फ़ारसी ज़बान में, और हमारी इनसे दोस्ती हुई है, बहुत कमाल पढ़ते हैं। आएँ आप भी शामिल हो हमारे साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली जान पैगंबर بود جانان پیغمبرها. علی آقای سلمان بود و مولای ابوذرها. کسی دشمن نمی دارد علی را غیر بد نطفه، سند هم خواستی جویاش از دامان مادرها. علی نور خدا روی زمین بود و نمی باشد تفاوت بین اصغرها و اکبرها و حیدرها. اگر پرده نمی انداخت بر ذاتش خداوندش، گمانم فاش می خواندند ربش روی منبرها. ندارد احتیاجی بر من و امثال من وقتی کنیز و خادمش هستند اسماها و قنبرها. علی در بد و دنیا آمدن کعبه قرخ کرده، برایش کار دشواری نبوده فتح خیبرها. علی حبه جنه قسیم النار والجنه، وسیع المصطفى حقا امام الانس والجنه. علی مولا علی مولا علی، علی مولا علی مولا علی مولا علی، علی مولا علی مولا علی. یا امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین یا علی امیر المؤمنین. ها علی بشر کیف بشر ربه فیه تجلی و ظهر. هو بالمبدأ شمس و ضیاء، هو بالواجب نور و قمر. اذن الله و عین الباری، یا له صاحب سمع و بصر. علت الكون و لولاه لما کان للعالم عین و اثر. یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین. کیست الله؟ بیا از ولی الله بپرس، مقصد قافله را از بلد راه بپرس. پاسخی میدهدت بی حد و اندازه، فقط به رکوعی برس و پرسش کوتاه بپرس. راز مقبولیت بندگی حق را از اشهد ان علی ولی الله بپرس. 11 آینه تفسیر کلامات علی است، آخرین آینه پنهان شده از آه بپرس. یا امیر المؤمنین. به نجف آمدم زلال شدم، راهی جاده کمال شدم. جلد گنبد شدم کبوتروار، مونس هر شکست بال شدم. از لبانم قصیده می جوشید تا رسیدم به سعد لال شدم. به زریحش دخیل می بستم، پس از آن غرق شور و حال شدم. در جمال خدا نمای علی نشأه ذات ذوالجلال شدم. من کجا و حریم شاه نجف که چنین لایق وصال شدم. روسیاهم ولی از آن گفتم، وارث لکنت بلال شدم. با خود این بیت را که می خواندم، مست جام علی و آل شدم. که علی دست قادر ازلی است، رشته ما سوا به دست علی است. گوش دل باز کن که جان شنوی، آنچه نشنیدنی است آن شنوی. سر هر موی تو زبان بشود، وصف او را به هر زبان شنوی. روی این خاک پاک بنشینی، نغمه هایی از آسمان شنوی. راهی وادی و سلام شوی، مثل قاضی حدیث جان شنوی. بخونم بلند چند؟ بلند شد. یا امیر المؤمنین.
اللهم صل علی محمد و آل محمد. خدا میخواست تا تقدیر عالمین چنین باشد، کسی که صاحب عرش است مهمان زمین باشد. خدا در ساق عرش خود برایش جایی ساخت که حتی ماورای دیده روح الامین باشد. خدا میخواست از رخساره خود پرده بردارد، خدا میخواست تا دست خودش در آستین باشد. علی حبه جنه قسیم النار والجنه، علی حبه جنه قسیم النار والجنه، علی حبه جنه قسیم النار والجنه. خدا میخواست آن باشد، خدا میخواست این باشد. به جز نام علی در پهنه تاریخ نامی نیست که بر انگشتر پیغمبران نقش نگین باشد. به جز اون نیست دستاویز محکم در دل طوفان، به جز اون نیست وقتی صحبت از حبل المتین باشد. مرا تا خطبه های بی الف راهی کن و بگذار که بعد از خطبه بی نقطه تو نقطه چین باشد. مرا در بیت شعرهایم دستگیری کن، غزلهای تو بی اندازه باید دلنشین باشد. غزل لطف خداوند است، شاعرها خبر دارند، غزل خوب است در وصف امیرالمؤمنین باشد. چه در هیبت، چه در غیرت، چه در عشق اولین هستی، میان بهترین اولاد آدم برترین هستی. جهان عمری است درمانده است در تردید و شک، اما تو خود علم الیقین، حق الیقین، عین الیقین هستی. من از فتح در خیبر به دستان تو دانستم که تو دست توانمند خدا در آستین هستی. سر در چاه را باور کنم یا ذوالفقارت رو که گاهی این چنان هستی و گاهی این چنین هستی. بگو از استخوان در گلو، از خار در چشمت که پر از خطبه های ناتمام آتشین هستی. بگو چشم نبی روشن، بگو چشم حسودان کور، بگو چشم نبی روشن، بگو چشم حسودان کور. برای فاطمه تنها تو در عالم قرین هستی. هلا ای عشق، ای معشوق، ای عاشق، هلا ای جان، تو رویایی ترین مضمون شاعر در زمین هستی. از آن روزی که چشمم باز شد در گوش من خواندند که تو تا لحظه آخر امیرالمؤمنین باشی، که تو تا لحظه آخر امیرالمؤمنین. علی دین را امام راستین است، علی دست خدا در آستین است، علی آیین اسلام، علی یعنی تمام دین اسلام، علی میزان، علی ایمان، علی حق، علی سرطاقت توحید مطلق، علی مولود کعبه رکن دین است، علی آیینه حق الیقین است، علی مولود کعبه رکن دین است، علی آیینه حق الیقین است، علی حمد و علی ذکر و علی دم، علی هجر و حتیم و بیت و زمزم، علی حج و صلات و هم صیام است، علی رکن و قعود و هم قیام است، علی در یاری حق ترک جان گفت، علی در بستر ختم رسول علی در یاری حق ترک جان گفت، علی در بستر ختم رسول گفت. علی دین است و قرآن است و احمد، علی یعنی محمد. سبحان الله. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم. علی دین است و قرآن است و احمد، علی دین است، علی قرآن است، علی احمد، علی یعنی محمد. ولی الله اعظم رکن دین است، اولوالامر تمام مسلمین است که قرآن می کند وصف خضوعش، ز خاتم بخشی و حال رکوعش. هزاران سلسله آواره اوست، حدیث منزلت درباره اوست. گوهر از سلم و کسلمی فشانم، حدیث لحم و کلحمی بخوانم. عدم بود و عدم بود و عدم بود، عدم بود و عدم بود و عدم بود که حیدر با محمد هم قدم بود، که حیدر با محمد هم قدم بود. حیدر با محمد هم قدم بود. علی مولا، علی مولا، علی جان،
अली मौला अली मौला अली जान। सलावत اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم। बरादर रज़ा जिनका ताल्लुक ईरान से है और हमारे भाई हमारे हादी भाई ईरान से और हमारे हम सफ़र अली नवाज़ जो मुझे लेके आए बैठे हैं यहाँ पे मौला कायनात की बारगाह में बैठे हैं। और अली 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 کعبش را خدا چه خوشبو کرد، باز برگ برنده را رو کرد. صبر کعبه دگر سر آمده است، نکند بوی حیدر آمده است. کعبه بهر ورود او در داشت، ولی از شوق او ترک برداشت. احسن ولی از شوق او ترک برداشت. نسألكم الدعاء، التماس دعا حسین. التماس دعا سید التماس دعا شفیع روز محشر شما سید شفیع इंशाअल्लाह قبول अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। ऐ मौला कायनात आपकी बारगाह में बैठे हैं। ऐ बाबुल इल्म अलैहिस्सलाम, ऐ दामाद रसूल, ऐ पिसरे रसूल, हम आपकी बारगाह मुक़द्दसा में बैठे हैं। आपसे हमारे रज़ा भाई, हमारे अली नवाज़ भाई, हमारे हादी भाई, अल्लाह करीम अली भाई हम पे करम फरमा। इतनी पाकीज़ा बरगुज़ीदा हस्ती दामाद रसूल और जनाब शबीर व शबर के बाबा शबीर शबर हसन हुसैन ये अहसंत दुआ हम कर रहे हैं। शुक्रन कि हम सब को जितने हमारे साथ हैं यहाँ आने का मौका अता फरमा, बार आने का तौफीक अता फरमा। हमारे यहाँ क़याम में, गुफ्तार में, बोलने में, चालने में, उठने बैठने में, सोचने में कोई ख़ता हो गई हो तो माफ़ी फरमा। जो हसरत करबला रखते हैं मालिक उनको करबला की सरज़मीन ज़रूर दिखा, क्योंकि करबला की हकीकत का पता करबला की ज़मीन को देखने के बाद पता। हम सब को सिवा गम शबीर अलैहिस्सलाम के अलावा कोई गम न दे। मेरे अल्लाह अपने खौफ में रोने वाली आँख और इश्क़ मुस्तफ़ा में रोने वाली आँख अता फरमा। हमारे साथ जो लाइव हमको देख रहे हैं रज़ा भाई ने मेहरबानी की, उन सब पे करम फरमा। आमीन मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। नबी ज़ियारत फ़रदा परवाज़।